فردا چی می شود؟ امروز طفلکان علیل و شکستبال در کنج آشیان با نیمه بال خویش، با قلب ریش ریش، بیند حریم لانه بی سقف و بی حصار در حال انتظار. فردا چی می شود؟ فردا مگر مصیبت دیگر رسد به ما؟ نه نه، دیگر توان نیست. طفلان بیگناه معصوم و بیپناه با سینه می خزند دنبال آب و نان، دنبال یک طبیب. گر شد مصیبت پایان زندگی است، خاموش می شود فریاد آه خسته دلان. لیکن اگر تراوش از چشم ابر شد، با صدق و بیریا ریخت اشک مهربانی ز چشمان مهر خود، بیزد به سبززار که خشکیده زرد شد، پس تازه می شود. آری، هر دانه اش به تشنه لبان آب زندگی است. گر بخل و کی نبود، گر رنگ و بو نبود، گر دین نشد وسیله صد وصال ها، گویم که من تو ام، گوید که من تو ام. پس دل به دل نشسته و دستان به هم گیره، آن کلبه های تار روشن شود ز نور. نور محبت است، نور صداقت است. نی فقر در جهان، نی خصم و بوی آن. آینده با درخشش انوار عشق و مهر، فردا چنین شود، فردا همین شود.